سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال شریف 97. با شما هستم محمد شریف. در ویدیو امروزه نشان میدیم چخیل لوبوی ویدیو را موزیکش جدا کردن، یعنی ویدیو را mp3 کردن. دوستان عزیز، اول به کانال ابونه شوید و در ویدیو لایک گذارید. پروگرامی که در روی اکران دیدید همین پروگرام را اسکچاد میکنه ای پلی مارکت یا که سیلکای در اپیسانی بوده ویدیو و mp3 کنورتر. می پروگرام را استانوید میکنه در تلفنتون. کسانی که ندارن اسکچاد میکنن ای پلی مارکت. بعد داخل میشید به همین پروگرام ویدیو ای اودیو انتخاب میکنید. بعد انتخاب کردن در همین پلیجن میدروید به گالریاتون، به گالریای تلفن و ویدیو را انتخاب میکنید، لوبوی ویدیو را. بعد انتخاب کردن در پایان پر ابرزاور نوشتگی همین رو پخش میکنید. بعد پخش کردن این ویدیو به طور mp3 میگردد. اینجا رکلام نشون میده، رکلام را دالیت میکنه ای روی اکران و بعد دالیت کردن ویدیو mp3 میشود و mp3 در پنل تلفن شما سخرانی میشود و شما میتونه که موزیکای امو را ادلنا استفاده بره. دوستان عزیز، اگر ویدیوی ما با شما محقول باشه حتما لایک مونید و در کانال ما سابسکرایب کنید و ویدیوهای نو انتظار شوید. خیر دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده.